با سلام و احترام خدمت همه کاربران محترم رادیو عارفچی. تو این ویدیو قصد داریم در رابطه با نحوه فعالسازی شنود دستگاه مدل G10 خدمتتون صحبت بکنیم. نکته اولی که وجود داره این هستش که دستگاه دو حالت داره، یا ردیابی آفلاین یا شنود. ردیابی آفلاین به این معنی هستش که شما وقتی با دستگاه تماس میگیرید، دستگاه رد تماس میده و بعدش برای شما موقعیت خودش رو، آخرین سیگنال دستگاه رو و اینها رو برای شما ارسال میکنه. حالت دوم که شنود هست، برای فعالسازی شنود شما باید ابتدا برای دستگاهتون مدیر تعریف کنید. به این ترتیب که این عبارت هایی که من اینجا یادداشت میکنم رو شما تایپ میکنید، ابتدا ادمین و 1 2 3 4 5 6 که رمز پیش‌فرض دستگاه هست رو تایپ میکنید و بعد شروع میکنید شماره های ادمین دستگاه یا مدیر دستگاه رو تعریف میکنید تا دستگاه از این به بعد فقط به مدیر پاسخگو باشه. اینجوری نیست که شنود هر کسی بتونه صدای داخل دستگاه رو بشنوه. به عنوان مثال مدیر رو شماره تعریف میکنم و مجدد هشتگ رو میزنم. اگر احیانا بیشتر از یک مدیر خاصی تعریف کنید، فقط کافیه که شماره دوم رو هم در ادامه اضافه بکنید به این ترتیب و مجدد هشتگ رو بزنید تا 5 شماره رو شما میتونید به عنوان مدیر تعریف کنید. فقط در نظر بگیرید هر چقدر تعداد مدیرها بیشتر باشه، پیامک‌های تلرسانی دستگاه باید به تک تک اونها ارسال بشه و هزینه شارژ سیم کارت شما زودتر تخلیه میشه. خب این رو ما برای دستگاهمون ارسال می‌کنیم. دستگاه بعد از اینکه پیام رو دریافت کرد به ما بایستی تایید یا رد درخواست ما رو بده. خب اینجا دستگاه برای ما تایید کرد که ادمین تنظیماتش اوکی شد. خب مرحله بعدی لازم هستش که دستور شنود رو برای دستگاه ارسال بکنیم. هشتگ مانیتور و مجدد هشتگ و در نهایت هم رمز پیش‌فرض دستگاه رو وارد می‌کنیم. در نظر بگیرید اگر قبلا رمز دستگاهتون رو تغییر دادید بایستی رمز رو اینجا تغییر بدید. ضمن رمز داخل سامان پیامکی با رمز داخل اپلیکیشن متفاوت هست. یعنی اگر اونجا رمزتون رو تغییر دادید و پیامکی همچنان پیش‌فرض هست، شما بایستی رمز پیش‌فرض پیامکی رو وارد بکنید. ما دستور شنود رو به دستگاه میدیم. خب دستگاه الان تایید کرد که به وضعیت شنود تغییر پیدا کرد. خب الان اگر ما با سیم کارت دستگاه تماس بگیریم، دستگاه به جای اینکه رد تماس بده و موقعیت برای ما ارسال بکنه، وصل می‌کنه به میکروفون داخل خودرو یا حالا به هر وسیله‌ای که دارید و میتونید صدا رو به صورت نامحسوس بشنوید. ممنون از توجه شما.